سلام شما مخلصان عزیز تلویزیون ورزش. این برنامه در شبکه‌های اجتماعی است. ما فردوس خورسندم. رفتیم. جنگ لفظی کاپیتان بارسلونا لیونل مسی با همدستگان و دیگر مسئولان کلوبش راستی گپ رو گویم با سلسله فیلم یک زمان معروفی سانتا باربارا مانند شد. امروز خبری رفت درباره مسی اون بود که او باز با همدسته دیگر خود دروازه‌بان آلمانی مارک آندره تر شتگن جنجال نموده است. در این باره ال پیس اطلاع داد. با اطلاع سرچشمه لیونل مسی و مارک آندره تر شتگن در حالت مبارزه برای دریافت توپ هنگام تمرین گپ‌هایشان با قول گریخته است و جانب همدیگر سخن پرتویی کردند. آنها چی گفتند و با کدام زبان حرف زدند ما نمیدانیم، ولی این حالت در تمرین به میان آمده است. مسی دوم هفته جاری با نفر سوم است که چنین جنگ دهانی میکند. قبلا چنین حالت در تمرین با محافظتگر ژرار پیکه نیز رخ داده بود. بعد از پیکه حملهگر ارژنتینی لیونل مسی با دیرکتور ورزشی بارسلونا اریک ابیدال نیز دست به گریبان شده بود و سابق فوتبالباز کاتالونیا را به هرزگویی و تهمت ایبدار ساخت. بعضی عامل‌ها درباره نقشه‌های منبعده کاپیتان بارسلونا لیونل مسی آشکار گردید. با اطلاع شبکه‌های خارجی فوتبالباز 32 ساله می‌خواهد پرزیدنت فعلی نیلونوریو خوسه ماریا بارتومئو از مقامش برکنار کرده شود. به نظر مسی بارتومئو ناموفق‌ترین پرزیدنت باشگاه محسوب رفته از عهده وظیفه خود برآمدن نمی‌تواند. همچنین می‌خواهد در کرسی سرمربی کلوب نه کیسیتین بلکه سابق محافظتگر دسته خاوی هرناندز را ببیند. ما و شما خوب می‌دانیم که خاوی خود برای اشغال وظیفه سرمربی بارسا راضی نشد. پس پرزیدنت بیچاره در چیست؟ با فکرم با گفتی بابایم اینجا تگ کوسه نیم کوسه هست. بعد از آنکه مسی از پشت همدستگانش آواز بلند کرد مناسبتش با رهبریت دسته خوب نیست. با دیدن حالت مذکور یک بار کلوب‌های مقتدر اروپایی همه با لیونل مسی زبان یک کردن می‌خواهند. رسانه‌های اطلاعاتی اسپانی اسم دسته‌هایی که با مسی پیشنهادی شرطنامه و معاش بلند وعده کردن نشر کرد. اینها منچستر یونایتد، پی اس جی، اینتر و منچستر سیتی میباشند. اینتر و منچستر سیتی با پیشنهادهای رسمی با فوتبالباز به همتای ارژنتینی در تماس بودند. صاحب ملکان دسته منچستر سیتی شیخ‌های عرب با فوتبالباز 50 میلیون فونت در یک موسم معاش پیشنهاد کردند. خود فوتبالباز در یک صحبتش گفته است که از مسئولیت نتیجه‌های بازی را در بارسا به دوش گرفتن خسته شده است و می‌خواهد آزادی کامل داشته باشد. حملهگر ریال مادرید گارت بیل قبل از انجام بازی با ریال سوسییداد ورزشگاه سانتیاگو برنابئو را ترک نموده است. هنگامی که حساب 1-4 به سود مهمانان بود بیل تا آخر انتظار نشده جانب منزل خود یا به میدان بازی گلف رفت. نمیدانم، اما مهم در کنار همدستگانش نبود. طبق اطلاع ایس فوتبالباز 30 ساله را سرمربی دسته زینالدین زیدان به رقابت شامل نکرد و او در دقیقه 80 بخوری ورزشگاه سانتیاگو برنابئو را ترک گفت. چون این حالت برای فوتبالباز منتخب ویلز کار مقرری شده است، زیرا او هر وقت که خواهد میآید و خواهد میرود. فوتبالباز مذکور در موسم روان مرتبه پنجم است که تا آخر رقابت دسته‌اش را منتظر نمی‌شود. همزمان فوتبالباز با این عمل خویش اوینامه کلوب را نیز به طور رسمی ویران نمی‌کند، زیرا طبق قاعده بازیگران باشگاه شاهانه می‌توانند پس از دقیقه 80 از ورزشگاه برآمده روند. مخلصان عمل گارت بیل را کار ناشایسته می‌دانند، زیرا در صورتی که همدستگانت رو به ناکامی دارند باید تا به آخر در کنارشان باشی و آنها را جانبداری کنی، گفتند مخلصان. هواداران کلوب مادریدی با سراغ گارت بیل بسیار حرفهای ناسزا را روا دیدند. برخی از آنها گفتند که رونالدو با همه آن بزرگی خود هیچ وقت چنین نمیکرد و تا آخر در کنار همدستگان مربیانش میایستاد و روحاً آنها را دستگیری میکرد. مردم آخر رونالدو چه خیلی بازی تمام نشده ترک میدان میکرد که او همیشه در حیات اساسی بود، اما این گارت بیل بیچاره گاه گاه با میدان میبارد و از نشستن در کرسی بازیگران ذخیروی خسته میشود. نیم محافظتگر آلمانی ریال تونی کروس در یک صحبت خود گفته است که با دسته‌اش قرارداد همکاری بسیار ساله نمی‌بندد. من از زمره آنهایی نیستم که تا 38 سالگی فوتبال بازی کنم. شرطنامه کنونی هم هنوز 3.5 سال دیگر اعتبار دارد و تابستان سال 2023 به آخر میرسد. زمانی که شرطنامه هم تمام میشود آن وقت من 33 ساله میشوم و بهترین دوره برای اندیشه کردن در مورد زندگی بدون فوتبال و قرارداد و تمرین و دیگر نقشه‌های ورزشی است. فکر میکنم که روزهای آخر مهلت شرطنامه هم این همچنین آخرین دور فعالیت فوتبال بازی هم خواهد بود، اقرار شده است کروس. تونی از سال 2014 در ریال بازی میکند. قبلا این محافظتگر آلمانی شرف دسته‌های باواریا و بایر را حمایت کرده است.
тони кросс агар ба корномаи худ хотима бахшад пас бо яке аз беҳтарини муҳофизатгари ҷаҳон хайрухуш мекунем. бешубҳа кросс нақши худро дар футбол ба таври абадӣ гузошт ва мо ҳанӯз вақт дорем ки боз як чанд мавсими дигар аз ҳунари ӯ ҳаловат бибарем. ба ҳамин тамом то дидори навбатӣ хайр.